یا ایها الذین آمنو ای کسی که ایمان آورده، تجدید در ایمان، تمدید در ایمان، استقامت در ایمان، علم در ایمان، اتباع سنت در ایمان، اخلاق در ایمان، تجارت در ایمان، حکومت اسلامی در ایمان، جهاد و قتال در ایمان، دوستی در ایمان، دشمنی در ایمان. یا ایها الذین آمنو ای کسانی که ایمان آوردید. الله نمیگوید جناب هندو، الله نمیگوید جناب مسیحی، الله نمیگوید جناب سیکولر، الله از مؤمنین مطالبه دین کرده است. پس برادرین، اول کیفیت ایمان امت باید درست شود. آمنت بالله، ایمان به الله و ملائکتی، به ملائکه الله. ملائکه الله شانه راست و شانه چپ می نویسد. الله در همه زمان، شمال و جنوب، مشرق و مغرب، زمین و آسمان را کامل و تکمیل می بیند و هرگز خواب ندارد، هرگز مریض نمی شود، هرگز بیمار نمی شود، هرگز خورد و نوش ندارد. لم یلد و لم یولد، لا شریک، این الله است.